انجام امور متافیزیکی کار مشکلی نیست. یک سری تمرین هست، تکنیک هست که باید اونها رو تمرین کنید و با تکرار زیاد بهشون تسلط پیدا کنید. مثل تلپاتی، جدایی ذهن از بدن، پرواز، غلبه بر جاذبه و انواع و اقسام امور متافیزیکی دیگه. من خودم شخصا در جوانی اگر این اطلاعات رو داشتم خیلی زودتر به بیداری و تسلط بر وجود خودم دست پیدا می کردم. ولی متاسفانه در زمان جوانی من و شایدم بگم خوشبختانه این امکانات اینترنتی امروزه فراهم نبود و حتی کتاب هم به اندازه کافی در دسترس نبود. ولی در جوانی من میخواستم تلپاتی انجام بدم، خیلی ساده باور داشتم که انجام میشه، چون انسدادهای ذهنی هم به اندازه الان زیاد نبود. الان خیلی از کانال ها میرید برای شما مانع به وجود میارن، توی ذهنتون انسداد به وجود میارن. منتها در جوانی من مطمئن بودم که تلپاتی انجام میشه. وقتی انجامش دادم، یک بار، بار دوم و بار سوم مطمئن شدم که انجام میشه. ولی عزیزان برای همیشه رهاش کردم. هرگز سعی نکردم ازش استفاده کنم. علتهای مختلفی داشته. شما هم به نظرم باید تلپاتی رو تست کنید. نه به هوای این که بهش تسلط پیدا کنید و ازش سوء استفاده کنید. فقط به هوای این که خودتون رو بشناسید. قدرت‌های متافیزیکی خودتون رو بشناسید. و در جوانی من اولین هیپنوتیزمم رو در 17 سالگی انجام دادم. بارها و بارها تکرارش کردم ولی نهایتاً به صورت حرفه‌ای ازش استفاده نکردم. الان هم که دارم استفاده میکنم بیشتر دارم جواب درخواستای شما عزیزان رو میدم. وگرنه حاضر نیستم نیم ساعت وقتم رو به ازای دریافت پول تلف کنم. ما به عنوان ذهن‌هایی که در این کالبد هستیم وقت زیادی برای زندگی نداریم. وقتی برای خودتون هدف تعیین میکنید، برنامه تعیین میکنید، حاضر نیستید به هیچ بهایی اون وقتتون رو از بین ببرید. عزیزان برای انجام امور متافیزیکی همین تکنیک های ساده کافی هستند. همین تکنیک های ساده‌ای که الان دارم به شما ارائه میدم، اگر در جوانی بهشون مسلط بودم و اینها رو میدونستم، راه زندگیم طور دیگه رقم میخورد. به هر حال همین تکنیک ها که دارم رایگان به شما ارائه میدم براتون کافیه. ولی میدونم اکثر شما اهداف بزرگتری دارید. اکثر شما به دنبال یک خودشناسی هستید. اهداف روحی بسیار بالاتری دارید. به خاطر همین ممکن این تکنیک ها به تنهایی برای شما کاربرد نداشته باشه. اگر مفاهیم پشت این تکنیک ها رو درک کنید، خودتون میتونید تکنیک های بسیار مؤثرتری تهیه کنید. من در اکثر ویدیوها بخش کوچیکی از زمان ویدیو رو به تشریح تکنیک اختصاص دادم. ولی بخش اعظم ویدیوها رو به مفاهیم پشت این تکنیک ها اختصاص دادم. تو این جلسه راجع به مفهوم کالبد ذهنی میخوام براتون صحبت کنم. ببینید، در مرکز کهکشان راه شیری یک سیاهچاله‌ای وجود داره که 4 میلیون برابر جرم خورشید جرم داره. ولی اندازه این سیاهچاله تقریباً برابر 8 دقیقه نوریه. یعنی از این ور تا اون ور سیاهچاله 8 دقیقه نور طول میکشه تا عرض این سیاهچاله رو طی کنه. یعنی اندازه این سیاهچاله به اندازه فاصله بین زمین تا خورشیده. همین اندازه. ولی جالب اینجاست که این 8 دقیقه نوری تونسته یک کهکشانی تولید کنه
که قطرش 100,000 سال نوریه. یعنی بهتر بخوام بگم تقریبا 6,000 برابر قطر خودش تأثیر میذاره رو اجرام دیگه. یعنی چی؟ یعنی اگر این سیاهچاله رو 1 متر تصور کنید، تا 6,000 متر اونورتر جاذبهش تأثیر داره، تا 6 کیلومتر. این یک امر ناممکن به نظر میرسه و دانشمندان هم با این تفکر موافقن. یعنی میگن اگر جاذبه خود اجرام به تنهایی در کار باشه، هیچ کدوم از این منظومه و کهکشان ها شکل نمی گرفتن. ولی پشت تمام این اجرام یک کالبد ذهنی دیگه قرار داره. منظورم از کالبد ذهنی چیزیه که وقتی جرمی وجود نداشته باشه اثر اون جرم موجوده. مثلا شما فرض کنید کره زمین رو بردارید، کلا هیچ جرمی جاش نباشه، ولی جاذبهش و میدان مغناطیسیش باقی بمونه. حالا در کهکشان راه شیری که یک سیاهچاله‌ای داره که 8 دقیقه نوری قطر داره و تا 50,000 سال نوری اثر جاذبه‌ای داره، دانشمندان میگن اگر جاذبه خود این سیاهچاله بود، این کهکشان شکل نمیگرفت. یک کالبد ذهنی دیگه و نیروهای دیگه‌ای در کار هستن که این کهکشان و کهکشان‌های دیگه دارن شکل میگیرن. یا سخت‌تر از اون، کمربند سیارک‌ها رو داریم که بسیار دورتر از خورشید هستن و دارن در مدار منظومه شمسی میچرخن. نیروی دیگه‌ای در کار هست بدون اینکه جرمی وجود داشته باشه. دانشمندان به اون میگن ماده تاریک، که اگر ماده تاریک وجود نداشت به هیچ عنوان منظومه ها و کهکشان ها شکل نمی گرفتن. ولی ماده تاریک عملا وجود نداره. یعنی چی؟ یعنی همون فقط کالبد ذهنیش وجود داره. یعنی یک جاذبه‌ای وجود داره که این منظومه ها و این کهکشان ها رو دور هم نگه داشته، که اگر اون جاذبه ماده تاریک وجود نداشت به هیچ عنوان این جهان شکل نمی گرفت. بدون اینکه ماده‌ای وجود داشته باشه جاذبهش وجود داره. به خاطر همین بهش میگن ماده تاریک، چون هیچ چیزی نمیتونن ببینن. لحاظ فیزیکی هیچ چیزی وجود نداره، ولی جاذبه بسیار قوی وجود داره. این کالبد ذهنیه که در جهان حاکمه بدون اینکه ماده‌ای وجود داشته باشه. عزیزان، حالا مفهوم کالبد ذهنی یعنی همین. یعنی جسم خودتون رو بردارید، حذف کنید، از کل این کیهان حذف کنید. فرض کنید هیچ جسمی ندارید، هیچ سلولی در بدنتون ندارید، فقط اون کالبد ذهنی رو دارید. همون کالبد ذهنی که با تمرینات بیداری تونستید اون رو بیدار کنید. دارید تو اون فعالیت میکنید و میتونید حسش کنید و بشناسیدش و دارید با تمرینات بیداری کندالینی اون رو کنترل میکنید. حالا فرض کنید کل جسمتون حذف بشه، اون کالبد ذهنیتون مستقر بشه. هدف از تمرینات و تکنیک های بیداری همینه که ما فارغ از جسممون بتونیم کالبد ذهنیمون رو به آگاهی و کنترل برسونیم. این ویدیو داره زیادی طولانی میشه، من یه تکنیکی میدم که بتونید این کالبد ذهنی رو بهتر درک کنید. البته انتظار تفکر از شما هم دارم که روی این کالبد ذهنیتون تعمق داشته باشید. میدونم اکثر شما اعتقاد دارید به وجودی ورای این وجود مادی، همون وجودی که تو خواب دارید حسش میکنید، همون وجودی که در مرگ‌های موقت داره تجربه میشه، همون وجودی که بسیاری از شما به شیوه‌های بسیار متفاوتی درکش کردید. این وجود رو باید ما بتونیم حس کنیم. زمان زیادی هم نداریم. برای من نوعی چند سال شاید اگر مهلت داشته باشم تا بتونم به اون وجود مافوق این وجود مادیم دسترسی داشته باشم، بتونم اون رو بیدار کنم.
بتونم بر اون تسلط آگاهانه داشته باشم. ادامه این صحبت رو در ویدیوهای دیگه خواهیم داشت، ولی برای اینکه دست خالی از این ویدیو بیرون نرید، یه تکنیک بسیار جالب و بسیار مؤثر بهتون میدم. دستاتون رو بیاید به هم بچسبونید. 2 تا خط این پایین دستاتون دارید، به صورت افقی هست. 2 تا دستاتون رو بیایید به هم بچسبونید طوری که اون 2 تا خط بر هم دیگه بچسبن. بعد بیاید کف دستاتون رو به هم بچسبونید. نگاه کنید ببینید کدوم انگشت‌ها کوتاه‌تر هستند و کدوم بلندتر. الان دست راست من کوتاه‌تره، نزدیک چند میلیمتری کوتاه‌تره. حالا بیایید اون دستی که کوتاه‌تره، انگشتاش کوتاه‌تر به نظر میرسه رو هدف قرار بدید، به عنوان دست هدف. بیایید چشماتون رو ببندید و کالبد ذهنی این دست رو حس کنید. همون حسی که دارید، همون چیزی که از دستتون حس میکنید، اون رو به صورت مجزا و خارج از کالبد فیزیکیتون حسش کنید. حالا این کالبد ذهنی دستتون رو خوب حس کنید و تصور کنید که انگشتاتون دارن رشد میکنن. تصور کنید که اون کالبد ژله‌ای بیرنگ مثل هوا داره رشد میکنه، داره خودشو میکشه. یه دست ژله‌ای شفاف رو در نظر بگیرید. حالا این دست ژله‌ای شفاف رو شروع کنید به رشد دادن، طوری که حس کنید انگشتاتون دارن رشد میکنن. برای چند لحظه یا چند دقیقه این رو ادامه بدید. به اندازه کافی ادامش بدید. تو ذهنتون بگید انگشتام رشد میکنن. خوب تمرکز کنید. خوب حس کنید که انگشتاتون دارن رشد میکنن. انگشت‌های اون کالبد ذهنی دستتون. خوب رشدش بدید. بعد از چند دقیقه دوباره بیاید دستتون رو به هم بچسبونید. همون خطوط رو در نظر بگیرید. کف دستا رو به هم بچسبونید. ببینید الان دست راست من حدود 2-3 میل بزرگتر شده. با اینکه خیلی تمرکز نکردم، در حال صحبت با شما بودم، ولی چند لحظه‌ای کالبد ذهنی دستم رو حس کردم و انگشتام رو رشد دادم. اون کالبد رو شروع کردم به کشیدن. حس کردم که انگشتام دارن کشیده میشن و بزرگ میشن. این رو تمرین کنید و کالبد ذهنی خودتون رو بهتر بشناسید. از همین تکنیک بسیار زیبا و همین مفهوم بسیار جالب میتونید برای تغییر هر ارگانی که بخواید استفاده کنید. برای تغییر صورتتون، بدنتون. البته هدف من این نیست. هدف من بیشتر اینه که کالبد ذهنی خودتون رو بشناسید. نه برای انجام امور متافیزیکی. برای اینکه واقعاً به کالبد ذهنی خودتون کنترل آگاهانه داشته باشید. حتی خارج از این بدن فیزیکی و مادی. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.